اینجا واقعا بروجه کوبیده، جوجه، جیگر، دلتون چایی قلیون. صدای زیبای آب هم میشنویم. این رودخونه ماندان دیگه موندن تو رستوران و درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. امشب ساعت 3 نصف شب اومدیم دربند، جاتون حسابی خالیه. میبینید دیگه این لواشک و این آلوچه ها و همه این وسایل این جلوتر پره. خودتون الان میتونید مردم عزیز رو ببینید که دسته دسته رو به پایین میان و همه اومدن برای گذروندن شب جمعه شون. میدونید که اصلا کلا تو ایران شب جمعه یه حس و حال دیگه ای داره، اصلا از همه نظر عالیه. جاتون اینجا حسابی خالیه. این چه دودی را انداختن. به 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 به. اینجا رو ببین چیا هست: کوبیده، جوجه، جیگر، قاش کبابی، همه چی اینجا ببین. شاتوت. این لواشک ها رو نگاه کنیم با هم. دلتون نمیخواد ولی گرونه، ولی خب من نمیدونم بهداشتی، ولی فکر میکنم همه نظر میچسبه. اونه که فشارشون الان افتاده تو کامنت ها به من بگن. این هم که آش رشته، آش دوغ. واقعا ساعت 3 صبح هر طرف رو نگاه میکنی یه عده آدم نشسته. اون که بلال کبابی. جاتون خالیه حسابی. اینجا باقالی هم هست، با پوستش هم هست، آش رشته. گردو پوستکنده. باشن کیلو 70 تومنه تقریبا همشون. بعضیشون هم تا 300 تومن هست، ولی با 70 تومن هم میشه یه پرسینا رو گرفت. پرتقال اصلا نصف اینا رو من نمیدونم چیه. آلو یا آلو جنگلیه. شما بگید به من دیگه، من واقعا نمیدونم چه خبره. بله اینم جمعیتی که بهتون گفتم دیگه، همین جوری هستن. خیلی ها شب جمعه اومدن و بله. حالا در آخرم یه کوچولو بریم سمت یه کافه جایی من بشینم و کنار شما یه چایی بزنم. انقدر شدت نور اینجا زیاده من خودم چشمام اذیت میشه. ببینید مردم چجوری میشینن اینجا، هم حالا چایی قلیون. حالا هرچی بریم جلوتر بیشترم میبینید شما. سربالایی حالا یه ذره من نفسم میگیره به خاطر اینکه الان رو سربالایی صحبت میکنم، ذره سخته. بالا داره ماهی کباب میکنه اونا، سیخ ماهیه. واقعا پاتوقه دیگه شبا همه اینجا. بله همینجور به راهمون ادامه میدیم و خودتونم
مشاهده میکنید که چقدر شلوغه. ببینید واقعا این شب نشینان یه سری یادتونه رفته بودم تجریش ساعت 3 صبح بود، دربند نیومدم. اینجا هم همون شکلیه. حالا همه رستوران ها میان کافای دم دسته، هرچی بریم بالاتر خوشمزه ها رو هر جا میریم یه مدله. بعدشون کیلویی 350,000 تومنه. به به این هنرمندا رو نگاه کنید چهره میکشن. خیلی هم عالی. جاتون حسابی اینجا خالیه. چه جای خوبی. دنج جایی که نور نیست من کمتر براتون ویدیو میگیرم چون واقعا نمیشه، همش سیاهیه، تاریکی. میبینید مردم دارن با نور چیزشون میرن، چراغشون، چراغای گوشیشون. الان جلو میتونید اینو ببینید. صدای زیبای آب هم میشنویم. این رودخونه کنار چه بوی جوجه ای میاد. به به. جاتون حسابی خالیه. به. یه لحظه اینجا رو ببینیم. این رستوران ها اکثرا بالا دستی ها تعطیل میشن دیگه این موقع. به ساعت 3 صبح. رودخونه است. ببینید دیگه تقریبا این بالاش رستوران چون بستن کسی هم راه نمیدن آدم نمیاد. حالا مسیر میریم رو به پایین. اون سمتی که جا مونده رو براتون میگیرم. اگه شدم یه چایی هم با هم میخوریم. دکورای خوشگلی داره. آخرین بازماندهان دیگه موندن تو رستوران و دارن میرن. برگردیم رو به پایین ببینیم چه خبره. بریم مسیر رو برمیگردیم رو به پایین. صدای آب همیشه آرام بخش. این رستوران ها این ساعت میبندن، ساعت 3:30-4 دوباره باز میکنن. خب رستورانی که بالاتر هم کافه های دم دست همیشه بازن. اینجا همیشه شلوغ‌تره تو شب نشینی ها. داریم مسیر رو برمیگردیم. میبینی هرچی به ساعت 3:30-4 نزدیک‌تر میشیم شلوغ‌تر میشه. رستوران پایین همونایی که بهتون گفتم بازن دیگه، اکثرا اینا بازن تا چیزای دیگه. الان باقالی یه کفگیر برات میریزه 50 تومن اینجا ازت میگیره.
آدم دلش میخواد ولی بهداشتی نیست. خیلی الان بستن دیگه. میگم هرچی رو پایین میدیم که از بالا پایین اومدیم به بالا شلوغ‌تر بود. حالا این مسیر رو با هم میریم. گفتم که ببینید دیگه حالا کلا شبا اینجا چه خبره. واقعا وجود این چراغا باعث میشه که هی بعد مجددا تنظیم کنن نور رو. امیدوارم که همه جوونا، حالا همه مردم عزیزم همیشه بتونن شب نشینی داشته باشن و بهشون خوش بگذره، همه جوره هم حال کنن. یکم شرایط اقتصادی خب فخر شده ولی خب بازم مردم از کوچکترین فرصتی استفاده میکنن. میدید این بر همه تو این فضا نشستن و لذت میبرن. امیدوارم تا به این لحظه از این ویدیو لذت برده باشید. ممنون از همه شما عزیزان که تو این مدت همه جوره منو حمایت کردید. داری چای چند؟ نداره؟ چایی نداشت متاسفانه. دیدم قوریش سفالیه، گفتم شاید مزه بده. آش و اینجور چیزا پیاله 50-55 قیمت ها به این حالت دیگه. نمیگی دوز برده ببین داره تک چرخ میزنه. الان رفت ترک رو عوض کرد. اون قبلیه که رفت ترسو بود فکر میکنم، چون من اینجا که متوجه شدم این که الان داره میاد شجاع‌تره. برگر سفارش دادم ساعت 3:30. عالی، جاتون خالی. ممنونم از شما عزیزان دل برای تمام محبتایی که دارید. تا درودی دیگر، بدرود.